سلام میکنم خدمت علی اوج عزیز، چطوری آقا؟ خوبی؟ چه خبر؟ سلام آرام جان، خیلی مخلصم، خوشحالم که اینجا هستم. سلامتی شد، شما چه خبر؟ سلامتی، دمت گرم، مرسی که دعوت رو پذیرفتی و اومدی. یه معرفی کوچولو بکنم، احتمالا همه باید بشناسن دیگه علی اوج دیگه. علی اوج، علی ناصری آزاد، متولد 1369 مرداد، درسته؟ درسته. و حدودا فکر کنم از 79 اینا با اسم علی کین کار میکردی، بعدش اسم تو علی اوج کردی و با آهنگای لاشخور نباش و اینا، با هیچ کس و پیش رو اینا، درسته؟ کاملا درسته. آره، چی شد علی کینگ رو کردی علی اوج؟ حس کردم که فارسی خیلی بهتره دیگه، به هر حال رپ فارسی و لقب فارسی. اوکی اوکی، خب آقا اول از همه بریم سر وقت سوالای آروم، بعد یه کوچولو، حالا میدونم زیاد جنجال اینا دوست نداری، ولی خب یه سری داستانا هست که باید با هم بررسی کنیم. خیلی دوست دارم بدونم که تاپ 5 رپ کنات توی رپ فارسی کیا هستن. من پیشرو رو خیلی دوست دارم. هیچ دیگه فامیلیش نکن. نه خب واقعا خارج از این که رضا برادرمه، واقعا خیلی ازش یاد گرفتم توی کارا، هم از نظر تکنیکی هم از نظر محتوایی، درس زندگی زیاد داشته میدونی، واسه همین همیشه اون رسپکتم رو بهش دارم و جز به رپرهای مورد علاقم. بعد هیچ کس رو خیلی دوست دارم، از سروش هم خیلی چیزا یاد گرفتم، اونم یه مکتبیه برای خودش. علی سورنا رو خیلی دوست دارم، بهرام رو خیلی دوست دارم، بعد ارزم به حضورت که یاس رو خیلی دوست دارم، سیناسایی رو خیلی دوست دارم. حقیقتش زیادن، یعنی یه جورایی بیشتر بچه ها رو دوست دارم، ولی خب این چند تایی که گفتم رو بیشتر گوش میدم. اوکی، علی سورنا آلبوم جدیدش رو گوش دادی گوز؟ بله. نظرت چی بود؟ خیلی خوب بود. علی سورنا همیشه نوآور بوده، حالا درسته مثلا از نظر هیپ هاپی من آلبوم‌های قدیمش رو بیشتر میپسندم، مثلا مرد تنها و اینا، اما از نظر نوآوری 100% مجموعه جدیدش عالیه. آره، مجموعه گوز. ترک مورد علاقت کدوم بود ازش؟ خود گوز. گوز. اوکی، خب تاپ 5 آهنگسازا تو رپ فارسی؟ دوباره پیشرو، امید قدر، آتو رو دوست دارم، ارزم به حضورت که لیدر بیت رو دوست دارم، اسپاد رو دوست دارم، سعید اسپی رو دوست دارم، سعید دهقان رو دوست دارم. هستم بچه ها زیادن، حالا شاید الان حضور ذهن نداشته باشم. مزراب هم دوست دارم، کارشو واقعا بلده دیگه. هستم بچه ها هستم دیگه، فعلا اینا به ذهنم رسید. مورد علاقات بیشتر از 5 تا، برعکس همه معمولا زیر 5 تا میارن. اوکی، تاپ 5 آلبومات توی رپ فارسی تا الان اومدن. جهنم ساکت، رضا پیشرو، جنگل آسفالت، مرد تنها، 24 ساعت، از خانه تا گور. از خانه تا گور عرفان. اوکی، خب یکم سلیقت بیشتر، حالا بسته به چیز، بیشتر سمت اون محتوایی هست، خودت هم اینجوری. یه نقد کوچولو من این اول ازت داشتم، میخواستم یه نقد کوچولو بکنم. به نظرم یه کوچولو مثل قدیم اونجوری اون آتشه رو واسه کار نداری، شاید یه کوچولو کاره اون مثل قدیم مثلا آهنگای جفنگ و اینا رو میدادی میومدی خیلی رپی خیلی پرکارتر. دلیل خاصی داره یا نه؟ این ببین، هنر برای من جوششیه. حالا اون دوره حسم فازم شکلی بوده که جفنگ دو می اومده بیرون، الان مثلا دوست دارم بیشتر روی محتوا فوکوس کنم، مثلا کارا بیشتر محتوا محور باشن تا اینکه مثلا فلو محور باشن، هرچند که درستش اینه جفتشو رعایت بکنیم، اما اینو حس نمی کنم که مثلا کلن از فاز جنجالی دور شده باشم، چون این اواخرم کارای جنجالی دادم. حالا آره، نمیدونی منظورم اون موقع مثلا یه کوچولو قافیهات خیلی سخته، مثلا یه کاری مثل انقلاب سبودی هم داشتی که هم فلو توش خیلی باحال بود هم خیلی محتوای باحالی داشت، اما نمیدونم یه کوچولو حس میکنم سرد شدی، کم رنگتری. نه سرد نشدم، دارم کارهایی که تا به امروز انجام دادم و قابشو بزرگتر میکنم، میدونی براشون ویدیو میسازم،
و اینکه مثلا زیاد ازم موزیک نمیاد دلیلش اینه که دارم روی پروژه ویدیویی کار میکنم، البته که الان روی آلبوم هم دارم با امید قدر کار میکنم که ایشالا به زودی میشنویم. اونم از دوره فضاش متفاوته، بعد چند تا کار دیگه داره میادش، اونا هم کارهای اتحادیه با بچه هایی که واقعا کار درستن، هدفش خیلی پاکه و اینکه فعلا همین دیگه. آره این چند وقته هم یه کار داشتی با بچه ها فرزان و وطنی و اینا که آره اتحادیه بود، دروی بودی. آره میگم دیگه دوباره همون استایل رو داره، همون محتوا رو داره و اینکه یه کار اتحادیه زیرزمینیه. اوکی. خب علی اوجی که خیلی از بچه‌ها میشناسن دو تا سایت داره، یه سایتش خیلی درگیر و میره واسه دیس و راحت حرفشو میزنه، یه سایت داره که خیلی دنبال اتحاده. میخوام ببینم با این چیز سایدهایی که داری، با این نظری که داری، نظرت راجع به بیف توی رپ فارسی کلن چجوریه؟ آیا مفیده یا نه اتحادو ترجیح میدی به بیف یا کلن چجوریه داستانش؟ ببین من همیشه همکاری رو دوست داشتم، الان مثلا توی صفحه من ببینی واضحه، مثلا با دنسرها کار میکنم، با گرافیتی کارا کار میکنم، با نقاشا کار میکنم، با رپ کنا کار میکنم، به زودی هم یه پروژه خیلی گسترده داره میاد، دوباره با رپرهای زیادی کار کردم. حالا در کنار اینا گاهی اوقات نقد هستش، حالا اون در قالب بیفه، میدونی اگه یه بیفی باشه که مؤدبانه باشه، هر کی بیادش میدونی اون نقشایی که درست هست و داشته باشه، به نظرم مشکلی نداره، نظرم مثبت در مورد بیف. اما قرار نیست اگه مثلا تو بیف میکنی کلن مثلا با یکی مشکل داشته باشی، میتونی باش خط فکری مشترک هم داشته باشی، میدونی همیشه این شکلی نیست که فقط یه بعد داستانت دید، به نظرم جفتش لازمه. آره بعضی وقتا یه حالت زورآزمایی ادبی میشه گفت هست. دقیقاً. میخوایم ببینیم که چند بازی، اون رقابته به هر حال به بازی جون میده و از اون ورم اتحاده جون میده. ولی خب ببین یه داستانی هست، حالا تو خودتون هم اتفاق افتاده، حالا بهش میریم. بچه های رپ فارسی وقتی با هم بیف دارن هم، یعنی یه جوریه که نه تو خوب نیستی، قبولت ندارم فلان و اینا، ولی وقتی با هم میان تو اتحاد یه تعریفای دوباره از هم میکنن، زیاده از حد، دوباره داستان میشه، دوباره میره تو اون داستانه. نمیدونم این باسه چی شکل میگیره، میدونی چرا این حد تعادله نیست؟ میدونی مثلا خودتون یه سری داستان داشتین با بچه های زدبازی، حالا هم رضا هم خودت، که بعد حالا به اتحاد کشید، خود رضا مثلا اومد یه پست گذاشت راجع به سام ویلسون اون موقع که ازش تعریف کرد در رابطه با آهنگ آجیلی و فلان، بعد دوباره کشیده شد به این داستانا، دوباره یه جوریه که همو قبول ندارن. این چرا اینجوری میشه به نظرت؟ ببین تعادله درسته دیگه، خودت هم الان گفتی. ببین اون موقعی که این دیسبازی ها تو دوره اوج خودش بود، خیلی ها مثلا به هم بی احترامی میکردن تو فضای مجازی، مخاطبا. حتی به گوش من رسیده بود که بچه های مدرسه ای تو مدرسه فیزیکی درگیر شدن و این واقعا من ناراحت کرد. من قدم برداشتم، با سهراب تماس گرفتم، دیدار داشتم، برای اینکه به مخاطبا نشون بدیم همه چیز در قالب موزیکه. و سهراب هم پایه بود، تو عکس مشترک حاضر شد. بعد از اینکه من اون عکس رو گذاشتم، پست اتحادی گذاشتم، اونم یه پست اتحادی گذاشت و این یه چیزی بود که جفتمون باهاش همدل بودیم. خب ولی رقابت تو موزیک هست. حالا من شنیدم توی چنل سهراب گفته بود که مثلا من گیر داده بودم که اتحاد شکل بگیره، در صورتی که اینطوری نبود، اصلا گیری وسط نبود، اونم خودش راضی بود که این اتفاق باشه و بعدم نشد. میدونی مخاطبا خیلی بهتر متوجه این شدن که آرتیستاشون در قالب موزیک به هم نقد میکنن و چیزی بیرون از موزیک نیست، بهتره که ما مخاطبا هم رعایت کنیم و این یه قدم فرهنگی بود. حالا یه مدتی گذشت، از سمت بکس اونا شروع شد، دوباره این برم مثلا شروع شد، دیگه جریان این شکلی شد دیگه. ولی من مشکل شخصی با بچه ها ندارم و هر کسی قابل احترامه توی سبک خودش و یه سری چیزا هم دیگه نقده دیگه، قرار نیست همیشه تعریف کنیم یا همیشه نقد بکنیم. اصلا درستش اینه به جاش نقد کنی، به جاش تعریف کنی، به جاش با هم موزیک بخونین، به جاش با هم بیف کنین. و من اتفاقا خیلی پای هستم که اگه صحبتی از کاری هست بیایم توی یه موزیک کنار هم اینو نشون بدیم، جای اینکه مثلا توی چنل تلگرام یا جای دیگه‌ای بخوایم در مورد صحبت بکنیم.
آره خودت هم این چند وقته داستانا شد یه دیسترک دادی، ولی خب یه دو تا وایس بود تو چنل پیشرو فقط که اونم خیلی کوچولو حرف زدی، وگرنه زیاد. آره به نظر منم موزیکی خیلی بهتره. یه داستانی هست دوست دارم، البته قبلا راجعش پست گذاشته بودی یادم، حالا یه زمان یه سری داستانا با بهرام و حتی هیچکس داشتی، ولی بعدش اومدی آهنگ اشتباه خوب و خوندی، حتی مثلا ریمیکس جم کنو دادی از جی جی و جی جی هم خودش شیر کرد و اینا، ولی یادم مخاطبا خیلی اذیت میکردن اون زمان که آقا چرا باید مثلا اسم آهنگت اشتباه خوب باشه، چرا باید اینو ریمیکس کنی و اینا. میخوام اینم این قدمایی که واسه این فرهنگ رو ور میداری و این بازخوردار رو میگیری، شاید این کامنت ها چه حسی بهت میده؟ چون همه جای دنیا هست روی حتی بیت هم همو دیس میکنن، آهنگ همو میخونن، بیت های معروف همو میخونن، ولی تو ایران که اتفاق میفته مخاطبا اینجوری هن که این چیه، چرا، میدونی نظرت چیه راجبه این؟ ببین همیشه قضاوت هست، وظیفه ما که آرتیست هستیم اینه که آگاهی بدیم به مخاطب. منم یه وقتی بودش که خیلی تندرویی کردم، کار حاشیه رو دادم بیرون. بعدش که حالا سنم اومد بالاتر، صبرم بیشتر شد، آگاهیم بیشتر شد، حس کردم که یه جا باید اینو جبران کنم و اشتباه خوب میتونست همون جبرانه باشه، میدونی چی میگم؟ و در مورد همکاری با جی جی هم میدونی اون خیلی باحال اتفاقا اومدش، پایه بود، هم یه کاری بودش که ریمیکس بود، هم استایل رقابتی خودشو داشت و خیلی هم اتفاقا مخاطبا حال کردن. همیشه خب نظرات مخالف هستن، اما من خواهشم از مخاطبا اینه که اینو بدونن همه چی در قالب موزیکه و ما واسه آرتیستای دیگه احترام قائلیم و اگه جایی نقدی هست برای رشده و اگه ما اشتباه نقدی بکنیم به خودمون برمیگرده دیگه، غیر از این که نیست. امیدوارم که تونسته باشم جواب کاملی بدم. اوکی اون جم کنو خودت پیام دادی به جی جی رفتین جلو داستانشو یا چی؟ بیتش خوشم اومد، بیتش خوشم اومد، گفتم جی این بیتو واسه من بفرست، بیتشو فرستاد و من یه شعر رو روش در آوردم، گفتم اتفاقا خیلی باحال میشه، اون خیلی مثلا اسلو خونده، من بیام مثلا خیلی فست بخونم. خودش هم زحمت کشید کارو میکس کرد و بعد جفتمون هم تو صفحه‌هامو گذاشتیم تا هم نشون بدیم که همه چی در قالب موزیک، همین رقابت سالمه و کارم حالا جواب گرفته دوره خودش دیگه. آره زمان خودش باحال بود، هنوزم باحاله. یه سوالی که شاید پیش بیاد، خب خیلی زحمت و واسه اتحاد و با خیلی ها کار کردی و این داستان ها، میخوام ببینم به اون چیزی که میخواستی رسیدی یا نزدیک شدی بهش و چجوری میبینی ادامه این مسیر رو؟ خیلی نزدیک شدم بهش و ادامهش رو روشن میبینم. اوایل خب ناامید شده بودم، بعد به این نتیجه رسیدم که خب هر چقدر خودم رو بیشتر قوی کنم بیشتر احساس نیاز توی جریان درست میکنم و اینه که اتحاد رو میسازه، میدونی چی میگم؟ خلاصه که یه ویدیویی توی راهه که با خیلی از بچه هایی که دوست داشتم یه دوره اتحاد داشته باشم الان در قالب ویدیو این کار رو انجام دادیم و این اتحاد صرفا حالا توی رپ نیست، من با دنسرها اتحاد دارم، با گرافیتیکارها اتحاد دارم، با بیت باکسرها اتحاد دارم و این جریانیه که دیگه دارم تو عمل نشون میدم. کافیه صفحه‌مو ببینی و کار جلوترم دنبال کنی. آره من یادم قدیم ها حالا آهنگ بومب و اینا بود که جزو اولین آهنگا بود که برای پیش فروش گذاشته شده بود به صورت درست با پلتفرم و اینا، بعدش آهنگ اتحادو دادی که فلو خیلی از رپ کنا باحال درآورده بودی و اینا. از اون کارا دیگه نمیکنی اونجوری بخوای دیگه؟ اون یه بار بود دیگه، قرار نیست تکرار بشه، اما شاید همونو مثلا یه ورژن با کیفیت و گسترده تر درست بکنم، میدونی؟ ولی قرار نیست که من تکرار قبلم باشم، 100% ایده ها جدیدتر خواهد بود. خواستم یه چیزی هم اشاره کنم، اولین موزیکی هم که من خودم خریدم همون ترک اتحاد بود، یادم اون موقع 3000 تومن گذاشته بودی واسه فروش. درست. باز خیلی ها میگفتن 3000 تومن ترک آقا. مثلا اون موقع شاید پول دوتا پفک بود و خیلی از مخاطبان مثلا فکرشون میاد که مثلا رپره همینجور میره پشت میکروفون و میخونه تمام میشه میره و چقدر این فرهنگ جا افتاده. یعنی یه زمان شاید اون موقع این ترک ها واسه فروش گذاشته میشد، هیچکی فکر نمیکرد حتی بعضی ها میلیونی فروش کنن این حرفا، ولی
مسیر طولانی بود و دمت گرم. یه صحبت دیگه که هست قربونت، این چند وقته یه سری کارا داری توی اینستاگرام انجام میدی، دنس و این حرفا، و کسایی که میان توی ویدیوت اکثرا دخترن. می‌خواستم ببینم این هدف خاصی داره یا چجوری هستش؟ ببین فضا خیلی مردونه شده. بد مردونه است. آره. سیبیلانه. واقعا هم از نظر رپ هم از نظر دنس ما کلی تالنت داریم تو خانوما و لایق اینن که حمایت بشن و من افتخار میکنم که دارم باشون کار میکنم. آره این دوره یه مقدار فوکوسم روی اینه که اتفاقا با خانوما بیشتر کار کنم، چون خیلی کمتر همکاری داشتم توی تمام این سالهایی که فعال بودم، بیشتر همش با پسرا بوده. الان وقت اینه که با تالنت‌های خانوم کارامو انجام بدم و پیش ببرم. یه سری میدونم، حالا دوست نداری زیاد اسمای دیگر رو حرف زنیم و اینا، قبل مصاحبه هم گفتی زیاد مثلا اسما رو نظر ندیم و این حرفا، ولی با لیتو داستان زیاد داشتی و آخرش فکر کنم به آشتی کشید و این داستان ها تو آخرین بار فکر کنم تو کانون دیسش کردی یه سلتی کار بشه. درسته. میخوام ببینم که چی شد، اصلا چرا با لیتو داستان شدی و به کجا رسید، آشتی کردین چجوری؟ ببین من همیشه به اون قسمتی که تجاری بوده و مثلا چجوری بهت بگم یه استایلی بوده که خیلی دیگه الگو برداری از اون ضد فرهنگ غرب شده نقد داشتم، میدونی چی میگم؟ و بهزادم خب اصلا با شخص خودش مشکلی نداشتم، مثلا آهنگای پلنگ و یه سری کاربار داده بود که حس کردم که به اینا نقد وارده و اومدم توی مثلا چند تا کار دیس کردم دیگه. بعدش هم با هم صحبت کردیم، دیدم اتفاقا خیلی پسر خوشقلبیه و کاملا اوکیه، مثلا اونم اوکی بود با این قضیه که همه چی موزیکیه. حتی نقدامو اونجا هم بهش گفتم با یه زبون خیلی بهتر و دوستانه تر و با هم اوکی شدیم و حالا هر کسی مسیر خودشو داره. بهزادم به هر حال یه کسیه که تالنت داره و توی مسیرش هم موفقه، فقط من دارم میگم میشه خلاق‌تر به محتوا پرداخت، میدونی چی میگم؟ یه سری فازا رو من نیستم دیگه، من همون چیزایی که نبودم رو دیس کردم، ولی مشکلی وجود نداره، اتفاقا باش اوکی هم، به منم محبت داشت، فالو کرد منو تو اینستاگرام، دمش هم گرم، چند وقت دوباره با هم صحبت میکنیم، حالا همو میپرسیم. ببین یه نقد اینجا من حالا بکنم، چون ببین خب به هر حال طیف‌های فکری مختلف هست، نقطه نظرهای مختلف هست و یه چیزی بعضی وقتا بچه‌هایی که یه کوچولو زیرزمینی ترن شاید بعضی وقتا تو آهنگاشون یکم زیادی اذیت کنه، این که خیلی گیر میدن که آقا چرا شما مثلا از مواد مخدر میخونید، چرا، حالا نمیگم خیلی درسته و فلان و اینا، نه، ولی خب به هر حال چیزیه که هست و به هر حال یکی سبک زندگیش اونجوریه، میره پارتی دوست داره، میدونی مثلا میری تو پارتی که نمیتونی مثلا با یه آهنگی که داره درباره اجتماع میخونه تو بخوای مثلا عشق و حال کنی، یا مثلا میخوای بری باشگاه. البته این خودش ایراد داره و کسایی که میرن باشگاه مثلا آهنگای گوش میدن که راجع به مواد مخدر و اینا، ولی خب اون وایبی که به هر حال داره کمک میکنه، انرژی میده و این حرفا. خیلی بچهای زیرزمین‌تر گیر میدن، میدونی بعضی وقتا اینجوریه که بعضی از آرتیستا اینجوری شدن که اگه مثلا فلانی آهنگ نده تو اون محتوا، محتوایی تو آهنگش نداره که اشاره کنه، میدونی؟ و این به نظر تا یه جایی خیلی زیادی نیست، یعنی اینکه بگیم آقا اوکی همو قبول کنن، حالا درسته نقدشو به جا آدم بکنه، ولی اینکه همو قبول کنن و در کنار هم برن جلو بهتر نیست تا اینکه خیلی گیر بدیم، میدونی؟ بچه فکر می‌کنم خود می‌دونید دیگه، خیلی از بچه‌های زیرزمینی هست هر چند وقت یه بار آهنگ میدن و همش دارن به اون ور گیر میدن که آقا چرا کارت اینجوریه، چرا اینجوری، میدونی؟ ببین ما در قبال مخاطبمون مسئولیم، ما چه بخوایم چه نخوایم داریم تاثیر میذاریم و چه بخوایم چه نخوایم از همون تاثیر میگیرن، میدونی؟ همه داریم به همدیگه یاد میدیم. من اینو درک میکنم که مثلا من خودم باشگاه میرم دوست دارم مثلا یه موزیکی گوش بدم که تمش منو به وجد بیاره، اصلا خارج از محتوا. صحبت منم اینه که میتونه آدم آهنگ اکتیو شاد مشتی بده و این چیزها رو تو موزیکش ترویج نکنه، میدونی چی میگم؟ و الا که خب خیلی موزیکا هست من گوش میدم، از لیل وین چه میدونم، از ویز خلیفا، خیلی هم باحاله، ولی بیشتر با ریتمش حال میکنم تا محتواش، میدونی چی میگم؟ و میتونه خب اون محتوای خلاق‌تر باشه، میگم
نقد منم همینه، مثلا چرا هی باز تکرار بشه این جریان؟ میدونی خب مثلا ای که بگه من دراگ میزنم دیگه، خب اوکی تو دراگ میزنی دیگه، چه چیزی جدیدی داری واسه گفتن؟ و اگه نقدی میشه و داره تکرار میشه، واسه اینه که بچه های زیر زمین هم یه رشدی تو اونا میخوان، میدونی یه تغییر تمیزی تو اونا میخوان، واسه همینه. حالا هر کسی نظره خودشو داشت دیگه. آره ببین منم موافقم، یعنی نمیگم کسی نمیتونه با هم حرفی بزنه اینا، ولی همین که گفتی خلاقیت تو محتوا، بعضیا انقدر دیگه فقط دارن به اونا گیر میدن، یعنی میدونی اصلا چیز دیگه نمیبینی. نه دیگه زیادش هم درست نیست. من مثلا آهنگ عشقی رو دوست دارم، یا آهنگی بودش بهزاد لیتو و مهراتیدن و سراب امجای خونده بودن، اگه بهت گفتم که سرنوشت بوده داستانمون بر نکنی بابا. آره خیلی باحاله، معال میکنم با اون، میدونی؟ یا اینکه مثلا خیلی کارهای دیگه هستش که اصلا زیاد محتوای تخریبی نداره، ولی باحاله، میتونی جای مختلف گوش بدی. و صحبت منم همینه، حتی به بهزاد هم داشتم میگفتم، گفتم مثلا کارهایی که احساس بیشتری داره وقتی بهش یه ریتم پر جنب و جوشی هم اضافه میشه خیلی خفن‌تر میشه تا کاری که بخواد چه میدونم مثلا یه ترپ خیلی چرکی باشه. البته که میگم باز همه اینا سلیقه است و اون مخاطبه که باید عاقل باشه و از هر چیزی تأثیر نگیره. من خودم مثلا لیل وین گوش میدم با ریتمش حال میکنم، قرار نیست هر چیزی که لیل وین میگه رو من چشم بسته قبول بکنم. و زیر زمین اینجاست تا به مخاطب آگاهی بده و اینو به مخاطب برسونه که شما خودتون باید اول محتوایی که گوش میدین و با فکر خودتون بسنجین، نه اینکه چشم بسته قبول کنین یه چیزیو. ولی خب کسایی که سنشون پایین تر هستن امکان داره چشم بسته قبول کنن، واسه همینه که میگم ما در قبال محتوایی که تولید میکنیم مسئول هستیم. همین. متوجهم. ولی یه دیده دیگه هم هست، مثلا من خودم بچه های زیادی رو دیدم که آهنگای حالا محتواشون خیلی دراگ و ایناس گوش میدن و زده شدن از دراگ، میدونی؟ یعنی اون لایف استایل طرف رو تو آهنگ میبینم بعدشون میاد. ولی خب خلاصه یه داستانیه که منم موافقم خیلی زیاد همش بخواد اون باشه یا خیلی زیاد این باشه درست نیست. آخه میدونی آرام رپ همین لحظه هاست، یعنی ما قرار نیست یه قصه داشته باشیم. من امروز ناراحتم، شاید فردا خوشحال باشم، شاید فردا پیش دوستان باشم، پس فردا تنها باشم، میدونی؟ شاید یه روز حالم خیلی دلنوش باشه، دوست داشته باشم از حال خودم صحبت کنم، شاید یه روز دوست داشته باشم از اجتماع صحبت کنم، شاید هم یه روز دوست داشته باشم از عشقم و رابطم صحبت کنم، میدونی؟ من میگم همش توی جای خودش خوبه. این قرار نیستش مثلا من فقط یه آدمی باشم که فقط از درد بگم یا فقط از خوشی بگم. زندگی تمام اینا رو تو خودش داره، میدونی؟ درستش اینه که هر چیزی رو در جای خودش انجام بدی و همون تعادل است دیگه. دقیقا اصلا قشنگی رپ فارسی همینه. آدم یه روز میخواد بره باشگاه، صبح میخواد بره سر کار، انرژی میخواد، هدفونشو میذاره یه آهنگ خیلی گنگ گوش میده، گنگ میره سر کار، ولی از سر کار میای خسته ای، عشقت گذشته رفته، نمیدونم هزار تا مشکل تو اجتماع داشتی، میای یه آهنگ میذاری حس میکنی یکی دیگه تو رو میفهمه و اون چه انرژی بهت میده، چقدر باعث میشه که پاشی سر پات. و این که بچه ها اینقدر به هم گیر میدن واقعا خیلی من اذیت میکنه. اون ور به این ور یا میگن گرگرو، این ور به اون ور اینجوری میگن. ببین اینجوری هم نباید باشه. ببین به نظر من اگه مثلا حرفی دارن، اگه بیان کنار هم رقابت کنن خیلی باحال تر میشه. من دیدم یه وایسی سامون ویلسون گذاشته بود که مثلا کسی از شما مثلا جرأت اینو نداره که کنار من توی موزیک وایسه، من آمادم که کنارش وایسم و یه کار رقابتی بخونیم، حتی اگه مثلا یه موضوع هدفمندم داشته باشه من آمادم که حضور داشته باشم و اونجا با رپمون خودمون رو ثابت کنیم، میدونی؟ نه اینکه مثلا چنل تلگرام و اینا، تا بهشون نشون بدم مثلا قضیه این نیست که مثلا ما فقط از درد بخونیم، ما فقط مثلا یه چیز بخوریم، تو هر موضوعی که تو حکم کنی من میام بهترین خودم رو نشون میدم. این نشون میده که من انعطاف پذیرم و دوست دارم که این رقابت فرهنگی اتفاق بیفته، چون بعد از تمام این داستانا این جریان باید بسته شه، درست باید بسته شه. خب نه اینکه مثلا همیشه بره تو چنل تلگرام و بره تو توییتر و بره مثلا تو استوری و اینا رو من زیاد نیستم. آره من رقابت سالمو در کل هستم، همه بچه‌ها هم توی سبک خودشون
دارن زحمت میکشن، مثلا آلبوم بزرگ که مهراتیدن و سامان بودن، من یه سری از اون کارا رو واقعا دوست دارم، میدونی؟ مثلا همیشه به این مثلا فکر میکنم که مثلا ته این رقابته باید به اینجا برسه که بیایم در مورد یه موضوع خیلی جذاب و بزرگ کناره هم بخونیم. خب یعنی نه اینکه مثلا فقط کنار هم وایسیم همو بکوبیم، مثلا تش به چی میرسه اگه هدف ساخته توی همون آلبوم بزرگه یا یه آلبوم دیگه است که زخمی هم توش هست، میگه ساختن قشنگتره، میدونی؟ آره تونل. مثلا اونجا هم باز میدونین فکر مهراتیدن هم هست دیگه، میگم منم اونو قبول دارم این قضیه رو که ساختن قشنگتره، اگه مثلا رقابت یه موضوع هدفمند رو انتخاب کنیم کنارش با هم بخونیم، اگه مثلا دوست دارن که بیف باشه بیایم بیف کنیم، هر کسی مؤدب بدون این که اصلا فوش بدی به اون یکی بده بیاد حرفاشو بزنه، و من فکر میکنم مخاطبا اینطوری هم خیلی بیشتر دوست خواهند داشت تا اینکه مثلا همش رو فضای مجازی باشه. 100% اونجوری خیلی جذاب تر میشه. این نکته که اشاره کردی و سهراب ام جی هم یه اشاره ریزی تو تلگرامش حالا وسط کلکلا کرد که بعضی وقتا اصلا بچه‌ای که هستن تو کارا اینا یادشون میره که خودشون وقتی اون یکی رو میکوبن خودشون هم کوبیده ممکنه بشن و حتی اعتبار خودشون بره زیر سوال. کاش این بیشتر دیگه تا یه حدی درست، حالا کلکل و مثل آدم با رفیقش حالا داره فیفا بازی میکنه شاید بدترین کلکلا رو با هم بکنن، ولی در نهایت دارن با هم یه بازی میکنن و یه لذتی میبرن، حالا فارغ از اینکه کی برنده است، یه لحظات خوبی رو با هم به اشتراک گذاشتن. و بعضی وقتا اینو یادشون میره آرتیستا که بابا ما یه قشریم، دقیقاً داریم در کنار هم زحمت میکشیم، و حتی بعضی وقتا توهین میشه به مخاطبا که اون دیگه خیلی عجیبه. میگم دیگه منم دقیقاً با این قضیه که توهین بشه و اینا مخالف بودم، میدونی؟ که مثلا با سهراب صحبت کردم، ما اصلا چه میدونم مثلا پلن آلبومی با هم نداشتیم که مثلا بخوام گیر داده باشم که مثلا بیایم کاری بکنیم، اصلا همچین داستانی نبوده. ما اومدیم یه چیز قشنگی رو بسازیم. حتی اون روزی که من پست اعتقادی گذاشتم، فرداش سهراب تو پست اعتقادیش گفت همیشه معتقد بودم دوستی و صلح بهتر از دشمنیه، دوست دارم این اتحاد و صلح از گروه خودمون شروع شه، میدونی؟ اون برای اون دوره‌ای که بچه‌هاشون با هم زیاد اوکی نبودن. یعنی منظور اینه این فکر خوبی که من کردم و رفتم جلو باعث یه اتفاق خیری هم شد، یعنی اون برم میدونی استارت یه کلام خوبی خورد، استارت یه جمله خوبی خورد. امروز هم اینجا نشستم و دارم میگم من به تمام رقیبام احترام میذارم، خب ولی دوست دارم که اگه رقابتی هست در کنار هم بیایم انجام بدیم، یا آهنگساز خوبم بیاریم، حالا میتونه آهنگسازه اصلا معروف نباشه، اصلا یه آهنگسازی باشه که استعداد داشته باشه، میدونی؟ یه آهنگسازم معرفی بکنیم، یه خط فکری خوبم هر کی با ایده خودش بیان بکنه، میدونی چی میگم؟ اینطوری فکر میکنم خیلی بالتره. حالا باعث دید بچه ها فازشون چیه دیگه، میدونی؟ این یه داستانیه که مربوط به قدیمه، هر چقدر میگذره داستان پیش میاد دیگه، هی یکی دیگه یه چی میگه، اون یکی یه چی میگه، همش اینا تأثیر داره دیگه، واسه اینکه این اونطوری که باید این اتحاد جور نشه. ولی من از سمت خودم، شخص خودم دارم میگم که دوست دارم این رقابت سالم باشه. حالا بچه ها هر کسی نظرات خودشونو دارم، محترمه و من احترام میذارم، همین دیگه. آره بیفه که حالا بین زد بازی و پیش رو حالا بعدها به نابغه ها رسید، به خودت رسید و حالا بعد سیناب و اینا، دقیقه از روزای اول رپ فارسی هست دیگه، از اون دقیقه زمان همین جورم هم. فهم کنم دیسایی که این وسط رد و بدل شده اندازه کل بیفای رپ فارسی بوده تعداد دیساهی اومده. یه زمان که اون زمان که خود جفنگ و حالا قبلترش یعنی خانوم جی جی و خوندی و فلان و اینا که کلی دیس اصلا میرفت و میمد، و اون موقع چه فضایی بود، یه فضای متفاوتی بود. من از منش بهزاد لیتو خوشم اومد، میدونی؟ آره بهزاد خیلی بچه باید. سه تا مثلا دیس داده بودم بهش، رفتیم مثلا وارد مکالمه شدیم، هم اون با وای به من حال کرد، هم من با وای به اون حال کردم، و اصلا ما هم رفیق شدیم، با اینکه میگی همه چی تو جریان بوده، مثلا دیسه بوده، رقابته بوده، ولی در کنارشون دوستی هم بوده،
آره بعضی از آرتیست‌ها یه جوری که حالا توی ترکاشون هستن اون شخصیت اصلیشون رو نشون نمیده، ولی وقتی اون شخصیت اصلیشون رو میشناسی، مثلا خود بهزاد آدمیه که ورزشکار و خیلی سوپر به نوعی، ولی اصلا به بهزاد گفتم اتفاقا گفتم این جریان که مثلا این مستندهای هدفمندو داری شیر میکنی خیلی باحاله، و الان حرف من اینه چرا این ورزشه نباید بیاد تو موزیک؟ میدونی اینم یه لایف استایل دیگه، بیاد اصلا در مورد همین چیزایی که داره دربارش مستند میسازی تو موزیکش هم صحبت کنه، تا اون مخاطبه جای این که بخواد یه تأثیر مثلا مخرب بگیره تأثیر انرژیک بگیره، میدونی بره توی مسیری. حالا مهراتیدن یه دوره‌ای با ماراتون اومد این کارو کرد میدونی، و واقعا هم تأثیرگذار بود. آقا یه صحبتی که خیلی هست، حالا من چند بار تا حالا راجبش صحبت کردم، ولی خودت چون میدونم خیلی دنبال استعدادا هستی و خیلی کارا میکنی و اینا، معمولا کسایی که تازه میان توی رپ فارسی اینجوریان که آقا ما استعدادیم، حمایت میخوایم، چرا حمایت نمیشه، ما خیلی بمبیم، ما اینجوریم، ما همه رو میخوریم فلان و از این حرفا. هم دوستشم راجع به حالا کارهایی که خود واسه استعدادا کردی و برنامه‌ای که حالا در آینده دارین، یکیشم که حالا از بکس‌های خودتون هستن خاکستر روشنه، دوست دارم هم صحبت کنی اگه پلنی داری بگی، هم این دیدی که خود طرف، آخه من نمیدونم چجوری یه نفر خودش میتونه خودش رو استعداد معرفی کنه. استعداد کلمه‌ایه که دیگران بعد به تو بگن، نه اینکه من استعدادم باید حمایت بشم. همیشه هم یه حالت طلبکارانه دارن. ببین من همیشه میگم هر رپ کنی در ابتدا باید رسانه خودش باشه، کارشو قوی کنه تا بتونه آدمای حرفه‌ای رو جذب کارش کنه. حالا این آدمای حرفه‌ای میتونه آهنگساز حرفه‌ای باشه، میتونه فیلمبردار حرفه‌ای باشه. وقتی که این کارو بکنه 100% میتونه یه قاب حرفه‌ای‌تری از خودش نشون بده. وقتی که قاب حرفه‌ای‌تری از خودش نشون بده، اون موقع خب 100% جاهایی که منبع درست حسابی هستن برای پخش این جریان حمایت میکنن. یعنی چی میگم؟ یعنی اینجوری هم نیست و میگن قطره قطره جمع گردد بانگی دریا شود. یعنی اگه واقعا یکی اگه کاری خوشش بیاد به 20 نفر دیگه معرفی میکنه، اون 20 نفر به 200 نفر دیگه معرفی میکنه. یعنی این چیزیه که حمایت خودش ساخته میشه. فقط داستانی نیست که تو خوب رپ بخونی، باید بتونی با کیفیت خوبم ارائه بدی، میدونی این هم هست. و کارهایی که حالا من کردم قدیما، مثلا تو چنل تلگرامم وایس میذاشتم در مورد فلوها صحبت میکردم، سعی میکردم تجربه هایی که محتوایی به دست آوردم و در اختیار مخاطب بذارم، و همین که اصلا دارم آهنگ میدم دارم نشون میدم تکنیک من چیه، فازم چیه، میتونن خیلی دیگه یاد بگیرم. حالا یه کلاسای آموزشی هم گذاشتیم با پیش رو، اونم باز توش یه سری مطالب رو گفتم، و دیگه از باقی استعدادم یا تو موزیک حمایت کردم به این سبک باهاشون خوندم یا ویدیو دادم باهاشون، و این جریانیه که ادامه داره. حالا ما توی پروژه‌ای که جدید میخواد بیاد از 30 نفر استعداد حمایت کردیم، منظورم فقط خاکستر روشن نی، اون ویدیویی که بهت گفتم، منظور اینه که ما همیشه در این جریان هستیم و در عمل خودمون رو ثابت کردیم و ثابت میکنیم. اوکی اسم ویدیو ها رو نگیم، سورپرایز طبیعت. آره بذار. آره خودش میگه. خب راجب کلاس حالا صحبت کردیم، من خودم تو کلاس ها بودم پرشین رپ. حالا جدا از چیز، خیلی کلاس ها اصلا به درد زندگی میخورد. حالا اون قسمت هایی که خود رضا پیشرو صحبت میکرد و اینا، بعد یه اصلا متفاوت بود حالتش، و از همینجا بچه‌ای که دوست دارم فکر کنم هنوز میتونن ثبت نام کنن و کلاس ها رو حالا قسمت ها رو ببینن، میتونن برن و واقعا خیلی کمک میکنه. رضا اصلا، رضا میاد میشینه خیلی باحال میشینه صحبت میکنه، یه حالت باحالی اصلا زندگی پاپ هم زندگیه دیگه. واقعا برای اینکه این تجربه به دست بیاد ما خودمون خیلی هزینه کردیم، خیلی شکست ها رو خوردیم، خیلی جریان ها داشتیم تا به این تجربه برسیم. حالا امروز اومدیم تمام تجربه هایی که گرفتیم و داریم در اختیار کسایی میذاریم که حالا یا مخاطب موزیکمونن یا توی کلاس های آموزشی حضور دارن دیگه. این جریانیه که هستش و تلاش میکنیم تا بهترین خودمون باشیم. و ببین من میگم واسه این که رپ کنه خوبی بشی باید تجربه کنی، میدونی چی میگم؟ یعنی اینطوری نیستش که من فقط بشینم اینجا یه شب از یه نفر یه رپ کن بسازم یا یه سری مطلب بگم اون مثلا توی زمان کمی یه رپ کن خوب شه، میدونی؟
این چیزیه که نیاز به تمرین داره. هیپ هاپ باید زندگی کنی، باید موسیقی های مختلف گوش بدی، کتاب های مختلف مطالعه کنی، چه کتاب های شعر مثلا مثل مولانا، بعد واسه این که مثلا بخوای دایره لغات تو گسترش بدی باید کتاب فرنگ واژه رو بخونی. اینا همه چیزاییه که دست به دست هم کمک میکنه تا تو بتونی بهتر بنویسی. و این یه چیز خیلی مهمی هم هست، این که تو جوهرش هم باید داشته باشی. میدونی چی میگم؟ یعنی واقعا با تمام روح و جونت وقت بذاری باسش، میدونی؟ نه اینکه مثلا تلاش کم بکنی، توقع زیاد داشته باشی. چون این چیزیه که به نظر من هر آدمی و یا هر تالنتی رو بیمار میکنه. باید تلاشت هم زیاد باشه تا بتونی توقعات بیشتری داشته باشی. فکر کنم تونسته باشم جواب کاملی بدم. آره ببین، الان اینو گفتی خیلی کامل بود و یه حالا بحثی رو برام واس کرد که دوست دارم راجعش صحبت کنیم. داستانی که هست، آرتیستی که ادعای محتوا داره میخواد راجع به محتوا صحبت کنه، خب این باید علم بالایی داشته باشه، طرف باید کتابای زیادی خونده باشه، از فلسفه های مختلف بدونه، از سیاست بدونه اگه میخواد بیاد راجع به سیاست بخونه و و و و خیلی از این حرفا، هی خودشو پیشرفت بده، ریتمای مختلف موسیقی رو بشناسه، سبکای مختلف موسیقی رو بشناسه و از این حرفا. و این وسط ما بعضی جاها یک سری رپ کن داریم که حالا بماند که میان حالا فلو استایل شبیه یک رپ کنه دیگه است که کارش گرفته، میان مثلا درباره یک موضوع میخونن، مثلا اینکه رفیقم از پشت خنجر زد، بابا تا کی؟ بعد این خب چه محتوایی میشه؟ میدونی خب ببین گاهی اوقات، ببین یه چیزی من بهت بگم آرام، ما در اصل میایم تو موزیک خودمون رو حل میکنیم. میدونی چی میگم؟ یعنی گاهی اوقات امکان داره یه موزیکی بخونیم که خیلی ازش بتونن خیلی چیزا یاد بگیرن و در راستای رشدشون ازش استفاده کنن. گاهی اوقات هم تخلیه میشیم با اینکه دردهامون رو فریاد بزنیم. میدونی؟ ببین یه چیزی من یه واکنف منظورم به بچه‌ای که حالا کارشون خیلی خوب و سبک‌های مختلف کار میکنن نیستا، اونایی که فقط همینو میبرن جلو، میدونی؟ یه بودی بودن خوب نیست دیگه. من همیشه میگم نباید رباتی باشی، باید واقعا جون داشته باشی، میدونی؟ باید روح باشی، احساس داشته باشی و بتونی هم خوشحالی رو ببینی، هم غم رو ببینی و درک کنی، هم پیشرفته رو ببینی، هم روزای سخت رو ببینی. میدونی همه قسمت ها رو باعث به اون گسترش دید برسی که بتونی ببینی. و اینا شامل این میشه که مطالعه کنی و بتونی با تجربات آره دید تو وسعت بدی تا بتونی این جریان رو درک کنی و نسبت به درکی که به دست میاری خیلی گسترده تر پردازش کنی تو هنرت. دقیقا. یه مسئله که هست، خیلی از مخاطبای رپ فارسی همیشه اشاره میکنن حالا به زمان صامت و حالا اون موقع حالا خیلی از رپ کنهای دیگه بودن که خیلی رو اوج بودن و این حرفا، و خیلی همیشه اون زمانها رو دوست دارن، هی میگن رپ فارسی دیگه به درد نمیخوره و از این حرفا. اول از همه میخواستم اینم با این موافقی یا نه، و اینکه به نظرت به اون دوران برمیگرده، به اون دورانی که اتحادا بیشتر بود، حالا گروه ها مثلا برگردیم قدیم زد بازی و پایدار ما هم اوکی بودن، فعالیت میکردن، رضا پیشرو هیچ کس، خودت با بچه ها نابغه ها بود و و و خیلی کارهای دیگه. به نظرت همچین چیزی دوباره شکل میگیره یا اینکه من از دید خودم که به نظرم دوره طلایی رپ فارسی داره میاد تازه، ولی خب میخوام اینم نظر خودت چجوریه و چه فکر میکنی؟ ببین صامت که تکرار نمیشه، اون دوره شرایط زندگی همه بچه ها شکلی بود که ما میتونستیم همه پیش هم باشیم، فکرامون رو با هم به اشتراک بذاریم و تبدیل به موسیقیش کنیم و تاریخ خودمون رو نوشتیم و صامت اومد و ترکون و واسه خیلی های دیگه الهام بخش بود، همونطور که در دوره خودش پایدار بود و و و افراد دیگه. امروز داریم سعی میکنیم که این اتحاد و با توجه به جبری که توش قرار میگیریم باز بسازیم. میدونی چی میگم؟ حالا اون دوره مثلا من مثلا عرفان رو ندیده بودم، ولی خب مثلا جدیدم میبینمش. خب وقتی میبینمش میتونیم یه اتفاقم داشته باشیم. میدونی چی میگم؟ میتونیم دوباره یه دوره‌ای بسازیم واسه این که نسل‌های جدیدتر ازش الهام بگیرن. و من اتفاقا خیلی حال میکنم که بچه های کم سنتر با ذهن بازتر با فکر روشن توی این جریان هستن و اتفاقا من توی رپ امیدم به اوناست و اصلا اینطوری نمیبینم که حتما باید اون قدیمی ها باشن تا این جریان بدرخشه و این یه جور کم لطفیه اگه بخوایم اینجوری فکر کنیم. میدونی
باعث واقعا به اون تالنت احترام گذاشت، صرفا اون قدیمی بودنه رو ملاک ندونست. حالا ایشالله که خیره دیگه، ما داریم تلاش خودمون رو میکنیم با توجه به جایی که هستیم، با کسایی که میتونیم با هم اوکییم، موزیکای اتحادی منتشر کنیم و یه خط فکری جدیدی رو تولید کنیم. واقعا این دیده خیلی خوبه، من خصوصا راجع به این که حرف زدی بچه جدید باید بگیرن حالا مارکت و دستشون، چون من بعضی از رپ‌کنرهای قدیمی رو میبینم فقط شاید اینکه سنشون زیاده برای خودشون خیلی اینه که آقا من خیلی وقت هستم، کسی جدید اجازه نداره حرفی بزنه، نه چه حرفی نمیرسه. رپرهای نسل جدید من خودم دارم باهاشون کار میکنم، خیلی دوستشون دارم واقعا. چند تا از اونایی که دوست داری و نام میبری؟ ببین داری یه سوال سخت میپرسی، چون خیلی زیادن و منو میبره تو این داستان که الان چند تا اسم میبرم و همه اونا میگن چرا اسم ما رو نیاوردی، اما بذار این جوابو کلی بدم. من واقعا باهاشون حال میکنم، یعنی دوست دارم اونایی که باهاشون بیشتر ارتباط برقرار میکنم و با همکاری که باهاشون انجام میدم نشون بدم که دوست دارم. میدونی این چیزیه که من باید تو عمل نشون بدم که آره من مثلا این رپ‌کنا رو دوست دارم و حتی باهاشون کار کردم، نه اینکه مثلا فقط بشینم اینجا بگم دوست دارم و هیچ قدمی براشون بر ندارم. میدونی اینم هست. آره. ببین حالا میخوام یکم اذیتت کنم میدونم چون اسم و اینا زیاد دوست نداری، یه اسمی الان تو رپ فارسی هست که به شدت داره میدرخشه، تو بیفا به شدت داره خفن کار میکنه و به نظر خود من آماده ترین رپر حال حاضر رپ فارسیه و اون اشکان فداییه. دوستشم نظرت راجع به اشکان بدونم. ببین اشکان یه مجموعه‌ای داشت اسمش اد بود، درسته؟ درست، بله. یه آهنگی تو اون داره باور کن نمیدونم، من اونو خیلی دوست دارم. ببین داداش میدونی من مثلا اینطوری نیستم صفر تا صد یه رپ کنو فقط گوش بدم، میدونی چی میگم؟ یعنی مختلف گوش میدم، یا مثلا الان تیشرو پلیه، یا مثلا هیچ کس پلیه، یا امکان داره فدایی بیاد، یا بعدش امکان داره مراتیدم بیاد، بعدش بهرام بیاد. خب بچه‌ها رو دوست دارم، همه ترک‌هاشونم واقعا توی سبک خودشون خوبه. خب ولی بحث سلیقه است دیگه، اگه الان مثلا میخوای سلیقه منو بدونی، من مثلا از اشکان کارهای قدیمیشو بیشتر دوست دارم. در مورد بیف بازی ها میدونی اینا چیزاییه که خودمون آرتیستایی که بیف بازی کردن باید بیان اینجا در مورد صحبت کنن. حالا من چون مثلا طرفی نیستم، میدونی من مخاطب جریانم رو دارم گوش میدم. آره ولی خب بی‌طرفانه مثلا با کدوم بیشتر کردی؟ حسین یا فدایی مثلا؟ دیگه آدم یکی رو بیشتر. من یه چیزی بهت بگم، من حقیقتش اصلا با این که مثلا بعد این همه سال همچنان دیسبازیای این شکلی باشه زیاد موافق نیستم، یعنی بیشتر اینطوری حال میکنم که این بچه‌ها کنارم وایسن و یه حرکت خفن بزنم. خب و میدونی آخه هر کی استایل خودشو داره، الان داری منو میبری میدونی تو یه فازی که یه جناح با این سوالت، مثلا تو این خب نقطه نظراتو بگو جناح این کارش میدونی حقیقت اینه که ببین نها کن، من یه چیزی بهت بگم، من جواب احترام با احترام میدم. حسین توی سبک خودش واقعا خوبه، زحمت کشیده. خب اشکان هم همینطور، من با اشکان یه بار صحبت کردم، بهم احترام گذاشته، تمجید کرده، منم بهش احترام گذاشتم. با حسینم یه مدت زندگی کردم، بهم احترام گذاشته، تمجید کرده، منم احترام گذاشتم، تمجید کردم و کارشو بلده و اومده این حس خوبی که وجود داره رو توی کلم عبور در کنار من نشون داده. میدونی چی میگم؟ در کنار هم بودیم و حرکت متحد زدیم. و اینکه نمیتونم الان بیام بگم مثلا این اومده مثلا اینطوری گفته، این اومده اینطوری گفته. خب ببین اینجا یه نقدی بدم، مخاطبو میریزن تو چی میگی اون چی میگی، آرتیستا ناراحت میشن، اما من جفتشو خب گوش دادم، هر کی سبک خودشه داره. آرام داری یه کارایی میکنی. ببین میدونم چی میگی، ولی یه نقدی بهت دارم. ببین برای مثال خب حسین هیچ شکی توش نیست چقدر توی رپ فارسی خفن بوده و چقدر توی اصلا از اول تاثیر داشته روی رپ فارسی، از همون کارهای اولش پنجشنبه میریم بیرون اونا تا حتی اشکان و اینا. ولی ببین یه مسئله‌ای که هست، مثلا اگه یه اشتباهی بچه‌ها زد بازی می‌کردن یا مثلا لیتو و اینا،
خیلی سریع مثلا شخصیت علی اوج نقد میکرد و بهش میپرداخت، میدونی؟ ولی یه شخصی مثل حسین که باهاش رفاقت داشتی به قول خود زندگی کرد و اینا، این اگه اون اشتباه رو بکنه حرفی نمیزنی. ببین من یعنی از یه جایی به بعد میام جریان رو نقد میکنم، میدونی؟ الان بهت میگم منظورم چیه و اتفاقا یه جاهایی من نقدم رو گفتم و میتونه یه جاهایی حتی حسینم نقد بکنه. اما حالا مثلا من اومدم آهنگ خوندم و ضد مثلا جریان کلن قمار صحبت کردم، میدونی چی میگم؟ همه کسایی که مثلا توی این جریان حتی حالا با هر روشی که خودشون صلاح دونستن کار کردن نقد شدن، میدونی چی میگم؟ حالا 100% دوستم بوده نمیدونم مستقیم بگم، میگیدی چی میگم؟ این حرفو قبول دارم، ولی اون جریانی که درست نبوده رو نقد کردم و به جاشم تعریف کردم، میدونی چی میگم؟ یعنی اینطوری نبوده که مثلا بیام بگم فقط مثلا اون طرف بده یا فقط طرف خوبه، میدونی؟ یعنی دو بعدو داشتم و این دیده گسترده منو نشون میده که میام یه جریانو میزنم، میدونی چی میگم؟ که توی اون جریان امکان داره 20 تا رپر 30 تا رپر نقد شن، میدونی چی میگم؟ و فکر میکنم اینطوری خیلی خفن تره تا اینکه بیام دونه دونه بگم تو این کاری کردی، تو اون کاری کردی، تو اون کاری کردی، میدونی چی میگم؟ کاملا متوجه شدم، منطقی بود، قشنگ مخالفت با جریان تا خود شخص. به هر حال شخص میتونه تحت تاثیر قرار بگیره و اشتباه کنه، همه جایز الخطا. 100% اوکی، خیلی توضیح قشنگی بود آقا، چقدر صحبت باهات داره حال میده، چقدر داره حال میده. میدونم دوست داری حاشیه‌ایش نکنی، راحت باش، من سعی میکنم که اون جوابی که درست هست رو بدم، یعنی مشکلی ندارم کلا با جریان، ولی اینو بدون که منم نمیخوام تو حاشیه بندازم، میدونی؟ میخوام صحبت ها در بیاد که حالا هم مخاطبا اگه قراره چیزی رو بدونن، همین که خب آشناشن حالا با طرز فکرهای جدیدتر، مخصوصا طرز فکر خودت. یه صحبتی که هست، یه شخصی چند وقت اخیر اومد بعد از مدت‌ها یه سری کارا کرد، حالا قبلا با هم صحبت کرده بودیم میدونم چیزشو، ولی میخواستم ببینم، نمیدونم گوش دادی اون وایسا رو؟ هنوز گوش ندی؟ من حقیقتش آرام جان این روزا همش مشغول آلبوم هم. در کنارش دارم روی یه سری از ویدیوها کار میکنم و پیجم خیلی وقتا دست خودم نیست، یعنی ترجیح میدم اون زمانی که بخوام بذارم تو محیط مجازی بذارم برای اینکه یه کار خوبی رو بدم، یعنی زیاد مثلا یه سری جریانات رو دنبال نمی کنم. حالا اینکه مثلا میگه وایس و اینا، اگه مثلا اومدم در مورد جریان سهراب صحبت کردم چون به گوشم رسوندن، میدونی چی میگم؟ که مثلا همچین چیزی در موردت گفته که منم گفتم خب الان درست نیست منم بیام تو تلگرام حرف بزنم، درستش اینه توی یه برنامه‌ای که جاش هست بیام در مورد این جریان صحبت کنم. حالا این چیزی که میگی داستان چیه؟ ببین یه شخصی حالا از قدیمی‌های رپ فارسی که حالا من خودم نقد بشترم چون هیچ وقت کارش خوب نبوده و همیشه زیادی ادعا می‌کرده، یه سری حرفا راجع به پیشرو هیچ کس و خودت زده بودی کوچولو که مثلا میگفت پیشرو حتی به داداش خودش مثلا نامردی کرده و اینا، میخواستم ببینم اگه وایس رو شنیدی، اگه میدونی چیزیش حقیقت نیست اینا، راجبش صحبت کنی که حالا. نه وایس رو نشنیدم، وایس رو نشنیدم و اینکه داداشم همیشه در حقم لطف کرده. توی موزیک اختلاف نظر هست، خب من الان مثلا همیشه دوست داشتم که مستقل کار کنم، یه جاهایی مثلا خط فکریم با لیبل ریل مشترک با ریل کار میکنم، یه جا خط فکریم مثلا با لیبل ملی اوکیه میرم با اونا مثلا آلبوم کانون رو کار میکنم، یه جایی مثلا با دورخیز کار میکنم، یه جای دیگه مثلا با بچه های دیگه، میدونی؟ دوست دارم مثلا اینطوری باشه و اگه مثلا بحثی تو تمام این سالها بوده یه سری اختلاف نظرها بوده، میدونی؟ چون هر کسی جای خودشه، میدونی؟ همیشه یه سری داستانا پیش میاد، مثلا یکی یه حرفی میزنه میگه چون مثلا یکی از شما مثلا از بچهای شما مثلا این حرفو زده، این حرف شما هم هست، میدونی؟ خب نظرات متفاوته، شاید من بخوام به یه سوال یه جور دیگه جواب بدم، مثلا رضا بخواد یه جور دیگه جواب بده، میدونی چی میگم؟ و این درستش که هر کسی شخصیت خودش باشه. حالا متوجه، اگه مثلا صحبتی هست، مثلا چیزی هست، من آخر نه اوکی، حالا چون نشنیدی، اگه چون وایس هم زیاده الان مثلا نمیتونی من بشینم تعریف کنم، ولی خب شخصی بود که حتی
اشاره میکرد به اینکه منو بایکوت کردن از رسانه ها، نذاشتن کارم پخش بشه. ببین رسانه، من یه چیزی بهت بگم، یه سایتی بود پرشین هیپ هاپ، پرشین هیپ هاپ کار همه رو میذاشون دوره. قبل پرشین هیپ هاپ ما اصلا با کاست کار میکردیم و تو اصلا جنگل آسفالت و سروش خودش با سی دی تو خیابون میفروخت، میدونی چی میگم، ما هم کمک میکردیم. بعد اون دوره مثلا نمیدونم رپا و اینجور چیزا بودن که رپسان و نمیدونم بیاتو رپ و اینا سایت هایی بودن که اون دوره بودن دیگه. و اینا هم مثلا خب از کسایی که توی این جریان بودن مثلا حمایت میکردن، کاراشونو میذاشتن. حالا این که کی رو حمایت نکردن کی رو حمایت کردن من نمیدونم دقیق، خب و ما صاحبش نبودیم یا سروش صاحبش نبوده که، نه چی میگم، سروش تنها کاری که کرده یه رسانه برای صامت درست کرده بود اون دوره که الان اسمش هم یادم نیست، مثلا کار بچه های صامت رو میذاشت همین، و الا باقی رسانه ها اصلا اسم صاحب رسانه ها مشخصه، میدونی؟ اگه مثلا خب منم خیلی وقتا مثلا کارام اصلا از توی خیلی از رسانه ها پخش نشده، هنوزم همینه، میدونی چی میگم، و من همیشه سعی بر این داشتم که اینو به اون رپره بفهمونم که بابا هر کسی باید رسانه خودش باشه در درجه اول، و اونقدر باید تولیدت قوی باشه که تمام رسانه ها بیان دنبال تو. علی سورنا اینو ثابت کرد، خب اومد یه آلبوم خفن گذاشت زمین، همه خودشون برداشتن. چرا؟ چون قوی بود. اگه بخوای اتحاد درست کنی، اگه بخوای همه دنبالت باشن و شیرت بکنن، باید قوی شی، میدونی چی میگم؟ دقیقا مثالی که زدی علی سورنا، همون آلبوم اولش مرد تنها، دقیقا هم مخاطبا خیلی دوست داشتن، بعدش آوار، حالا هرچی اومد جلو اینا. مسئله اینجاست وقتی کار خوب باشه رسانه سود میکنه ازش، حالا اون کسی که رسانه سود میکنه ازش، موضوع نمیذاره میگم دیگه. اوکی. منم مثلا سنم که پایین تر بود، درسته به سری از رسانه ها نقد وارده، چرا که خیلی پولی هست، اصلا استعداد براشون مهم نیست، 100% به اونا نقد وارده، ولی من یه جا خودم مثلا سنم که پایین تر بود خیلی دیگه تندرو شده بودم، بعد یه جا به این رسیدم خب اوکی الان جریان اینه، من باید بپذیرم خودم رو قوی کنم تا اونایی که دارن تمیزتر کار میکنن از جریان من حمایت بکنن، و همین که اصلا مخاطب من رسانه باشه کافیه، میدونی چی میگم، خودش پخش میشه. بستگی به نوع کارم داره، مثلا یه سری کارا هستش که توی اجتماع بیشتر مخاطب داره، معمولا وقتی در مورد داستان عشقی صحبت میکنی اکثریت گوش میدن، چرا؟ چون اونو تجربه کردن. ولی وقتی به یه موضوع خیلی خاصی میپردازی زیاد گوش نمیدن، میدونی چی میگم، یعنی مخاطب خاص خودشو داره. البته که بازم اینم بستگی به این داره که تو موضوع خاص تو با چه نوع موزیکی ارائه بدی، یعنی میتونه مثلا موضوع خاص باشه ولی موزیک خیلی هیت باشه، یعنی باز به خاطر اون روون بودن و اون هیت بودن و اون موزیک مثلا کار بیاد بالا. میدونی همیشه من عقیدم به این بوده که از خودمون شروع کنیم، چون این تنها کاریه که میتونیم تأثیر بذاریم. دقیقا اون چیز تغییره رو باید آدم نشون بده دیگه، همین مثلا تغییری که خودت کردی، حالا از اون زمان مثلا کار هدفمند که دیس بود و اینا، و هدفمند دیس بود، هدفمند دیس بود دیگه تو آلبوم، آ دیس جریانی بود، یعنی منظورم فکر کردم مثلا دیس شخص و اینا، نه مثلا دیدی مثلا تو هدفمندم من دوباره مثلا اومده بودم هم اون شرایط اجتماعی رو تعریف کرده بودم، همین که یه انگیزه و یه حالت مبارز بودنی داشت توش واسه اینکه تو مسیرت قوی تر شی و ثابت قدم باشی. آره ولی یه تیکه هایی هم داشتی یا به اشخاص خاص خارج از جریان داری حاشیه میسازی؟ آره. اوکی خب ببین من یه چیزی بهت بگم، چه آلبومی بود اونا؟ بذار من یه چیزی بهت بگم آرام، من واقعا دوست دارم که اتحاد بچه‌ها رو ببینم. این که امروز نزدیک به یه پروژه‌ای شدم که خیلی گسترده است، یعنی الان داخل پروژه‌ام دیگه، پروژه انجام شده، فکر می‌کنم به خاطر همین حسی بوده که درونم داشتم، میدونی چی میگم، یعنی دوست ندارم برم تو تیکه و اینجور چیزا، اما رقابت رو دوست دارم، دوست دارم که کنار هم وایسیم یه حرکت مثلا باحال بزنیم، ولی
در آخرش با هم دست بدیم، میدونی؟ یعنی پشتش کینه ای نباشه، پشتش حس بدی نباشه، یه همچین چیزی. اوکی اوکی، موافقم. آره خب آقا، حس بکنم راجع به همه چی صحبت کردیم. اگه حرف آخری داری یا موضوعی به نظر جا مونده میخوای راجبش صحبت کنی، راجبش صحبت کنیم. من خیلی ممنونم از خود دارم جان، اول از همه که این برنامه رو درست میکنی و سعی میکنی که آرتیستا رو و مخاطبا نزدیکتر کنی. خودت هم که پرچمت بالاست و مشتی هستی. از مخاطبا هم ممنونم، مرسی که این حمایت رو پیشرفت کرده و همه در کنار هم هستیم. از آرتیستا هم ممنونم، واقعا هم نسل جدید هم نسل قدیم، حالا خارج از بحث‌های حاشیه‌ای و اینا، واقعا رو به رشدن و خیلی خوشحالم بابت همه چی. خواستم یه تشکری از همه کرده باشم، چون هر کسی به نوع خودش توی این جریان زحمت کشیده و قابل احترامه و در انتها ما یک خانواده ایم. یعنی هر نقد و هر جریانی باشه باید سازنده اتفاق بیفته و اگه من جایی اشتباه کنم کائنات اونو به من برمیگردونه، اگه کار درستی بکنم باز اون درسته به من برمیگرده. پس همیشه اینو در نظر داشته باشیم، هر کاری که داریم تو زندگی اون میکنیم داریم با خودمون میکنیم. همین من دوست دارم. این حرفی که زدی عشقی، این حرفی که زدی من یاده یکی حرفای توپاک انداختی، میگه هر کاری میکنی اونو درست انجام بده، حتی اگه تو یه کارگاهی و داری اونجا جارو میکنی، اون جاروه رو درست بزن، نده زیره. دقیقا. ببین اصلا هر پستی محترمه، شاید شرایط، ببین من اتفاقا خوب شد این حرف رو زدی. من همیشه با این قضیه مثلا مخالف بودم که مثلا یه نفر رو بخوایم سر یه جریان شغلی تخریب کنیم. خب شاید آقا اون دوره شرایط زندگیش اونطوری بوده که توی اون جایگاه قرار بگیره. مهم اینه که تو اونجا کارشو درست انجام بده. منم تو زندگیم مثلا قالب سازی کار کردم، تراشکاری کار کردم، آرایشگری کار کردم، جارو هم زدم، سربازی هم رفتم، چه میدونم زمین هم شستم، کلی حرکت های مثلا اینطوری هم کردم، ولی همیشه سعی کردم مثلا درست انجامش بدم. درسته مثلا خیلی وقتا شاید از سمت یه سری افراد تو جامعه تخریب شدن، مثلا تو داری جارو میزنی، تو داری فلان میکنی، خب شرایط اون دوره این بوده. ولی هیپ هاپ همین رشته است، این که من خودمو از اون پایین بکشم بالا، میدونی؟ این استقلال قشنگه و حتی به نظرم گاهی اوقات میشه باهاش پوز داد، میدونی چی میگم؟ تا اینکه مثلا بیایم بگیم که فقط من دارم تو نداری، میدونی چی میگم؟ چطور به دست آوردی؟ آیا با تلاش به دست آوردی؟ یا چشماتو باز کردی داشتی؟ میدونی چی میگم؟ 100% اون افرادی که زحمت میکشن و مستقلتر تو جریان عمل میکنن، چه از نظر رسانه‌ای چه از نظر محتوایی، از همه لحاظ، خب اونا خب احترام بیشتری دارن، میدونی چی میگم؟ شاید مثلا خیلی هم معروف نباشن ولی احترام بیشتره و اون احترام باید باشه. الان مثلا KRS-One به اندازه امینم معروف نیست، ولی به عنوان یه معلم هیپاپی کاراکتر قوی داره، یعنی تو جای خودش خوبه، میدونی چی میگم؟ من هیچ وقت دوست ندارم جای کسی دیگه ای باشم تو رپ فارسی، میدونی؟ خیلی ها فکر میکنم مثلا حتما باید شبیه به یکی باشی، میدونی؟ من اصلا خودم رو با کسی مقایسه نمی کنم، هیچ کس هم نباید خودش رو با من مقایسه کنه، میدونی؟ من خودم هم با توجه به موقعیت خودم پیشرفت داشتم و من باید خودم رو با خودم مقایسه کنم، با قبل‌تر از خودم مقایسه بکنم تا بتونم شاهد اون پیشرفتم باشم، میدونی چی میگم؟ نه اینکه با یه آرتیست دیگه. اینی هم که رقابت توی جریان میشه، این نیستش که مثلا بیایم بگیم من بهتر از تو هم، چون این نقدا رو میکنیم تا به هم دیگه یاد بدیم و درستش همینه. اصلا خارج از رپ هم همه آدما به هم یاد میدن، میدونی؟ هر چه من یه پاراگراف وا کنم اینجا، ببخشید وسط حرفت. ببین اصلا مهم نیست طرف چشاش وا میکنه داره یا چشاش وا میکنه نداره، اصلا تو چشاش. آره نه، منظورم اینه که اون چی به دست میاره. آره ببین حالا نظر تو به نظر من هیچ فرقی نداره، میدونی؟ مهم اینه که طرف به چی رسیده، به کجا، میدونی؟ خیلی آره نه ببین نگاه کن خیلی... میدونی نقد من به چیه؟ نقد من به اینه که مثلا طرف چشاشو وا کرده داره، خب خدا بیشترش کنه. خب من هیچ وقت از داشتن کسی ناراحت نشدم تو زندگیم، خب
هر کی پول داره خدا بیشترش کنه. حرف من اینه که وقتی که داری خب خدا رو شکر بهتر شد تو مسیرت، نه یا مثلا یکی دیگه که مثلا تو شرایط تو نبوده و دست خودش نبوده رو بکوب به خاطر شرایطی که داشته. بیا با این زاویه نگاه کن که این آدمی که اون شرایطو داشته با تلاشش تونسته به کجا دست پیدا کنه و تشویقش کن، براش دست بزن. این درسته، نه اینکه مثلا بیایم فخر فروشی کنیم. من با این موضوع مخالفم و الا که حرف شما هم متین آرام جان. ببین دقیقاً این حرفی که میزنی برعکسش هم هست. یعنی چون خیلی ها میان مثلا سری به این چش نگاه میکنن که او فلانی مثلا چه به دنیا اومده و ازش خوب بوده، پس نه دیگه این نه احترام نه نه نه, نه, نه اصلا ببین دست خودش نبوده که دست خودش نبوده. من مثلا دوستایی دارم که اتفاقا اوضاع مالیشون خیلی خوبه و اتفاقا موزیکای اجتماعی هم گوش میدن، حتی در مورد دردم موزیکی باشه گوش میدن و همزادپنداری میکنن، میدونی چی میگم، باش ارتباط برقرار میکنن و هیچ وقت نمیگن مثلا ما داریم، مثلا فلانی تو نداری، تو دیگه مثلا چی آدم نیستی، میدونی چی میگم. هر کسی در جایگاه خودش محترمه. اصلا اول صحبت ما هم ما داشتیم به این میپرداختیم که هر کسی نسبت به جوی که توش هست یه چیزی براش پیش میاد، این مهمه که مسیرش درست بره. میدونی چی میگم؟ دقیقا هر کسی با هر شرطی یه کاری واسه کردن داره و مهم اینه که تو چی کار میکنی، چی به دست میاری و چه تأثیری میذاری. دقیقا همینه دارم میگم. میدونی مثلا تو داری، حساب کن تو کلی پول داری، ولی مثلا از پول در راستای تولید درست استفاده نمی کنی، فقط میای تو محیط مجازی میگی من پول دارم. حالا یکی داره، یکی حالا پول نداره و به سختی میره این ور اون ور، ولی داره تمام تلاشش رو میکنه تا تولیدش رو قوی کنه. میدونی چی میگم؟ من میگم این زحمت و این تلاش محترمه، حالا اینکه تو چه قشری هستی دست خودت نیست. میدونی چی میگم؟ ولی هیچ وقت وقتی نمیای از اون پول در راستای درست استفاده کنی، نمیای باش کارهای خفن بکنی و فقط میشینی یه گوشه میگی من دارم شما نداریم، به نظرم اون آدما فولن. من نقدم به این جریانه. اوکی خب آقا پروژه‌ای نداری بخوای لو بدی اینجا؟ فقط آلبومم رو لو میدم، یه آلبوم با امید قدره، بعد اینکه ویدیو دلنوشت داره ساخته میشه اینم لو میدم، و یکی از دوستای خوبم که سورپرایز بمونه چون بعد ساخته شه بعدش رونمایی میکنم، یعنی رونمایی میکنیم دیگه. این که یکی دو تا اجرای مشتی هم تو راه و با چند تا بچهای گرافیتی و دنسر و اینا باز داریم کار میکنیم و بعد از آلبومی که با امید قدر دارم، دارم استارت آلبوم تکیه خودمو میزنم دیگه. این برنامه آینده است، اون ویدیو هم بماند و دیگه فکر نمیکنم خیلی بچه‌ایند باشه. ببخشید اگه جایی خوب صحبت نکردیم یا هر چیزی. نه ببخشید اذیتت کردیم. متشکرم، مرسی که لطف کردی، افتخار دادی اومدی، به شدت لذت بردم، متشکرم، برام عشق کردن، خیلی ممنون. رپ فارسی رو دوست دارم، مخاطبش هم دوست دارم، مردم هم دوست دارم و امیدوارم یه روزی این جریان به جایی برسه که با تعادل در کنار هم باعث رشد هم بشی. این حرف پایانی منه، دم شما هم گرم، دوست دارتونم. عشقی، دمت گرم، خدا نگهدار. فداتون، خدا نگهدار.